سلام. توی این ویدیو میخوایم با هم دیگه بریم ورلد آف وارکرافت رو بررسی کنیم. طبیعتا نه همش، فقط یه مقدمه‌ای روی اکسپنشن پک دراگون فلایت. این اکسپنشن پک تقریباً 10 ماه پیش اومد. من توی یه ماه اخیر یکم بازی کردم، خیلی نه. متوجه یه نکاتی شدم، خواستم این سری از ویدیوها رو بسازم و با هم دیگه بریم تجربه کنیم، ببینیم که چطوریه. خب اول از همه بریم سراغ جاهایی که اضافه شدن توی نقشه و جاهایی که میتونیم بازی کنیم توش. 4 تا ناحیه به طور کلی اضافه شدن که آدم توش لول آپ میکنه. کرانه بیداری، جلگه اون آران، محدوده لاجوردی و تالدراسوس. ترجمه عجیبی بودن. اسمای اصلیشون Waking Shores, Onaran Plains, Azurspan و همونطور که گفتم تالدراسوس هست. یه ناحیه دیگه ای هست که فقط نژاد جدیدی که توی این اکسپنشن پک اضافه شدن توش هستن، یعنی در واقع بازی رو شروع میکنن از اون ناحیه که Forbidden Reach هست و با این توصیفات میرسیم به نژاد جدید دراکثیر. این نژاد موقعی که آدم کاراکتر میسازه میتونه انتخاب کنه که برای هورد میخواد یا الاینس، یه چیزی کمابیش شبیه چیزی که توی میسا پاندوریا تجربه میکردیم. در حال حاضر فقط یک کلاس داره و اون کلاس ایووکر هست یا فراخواننده، یه همچین چیزی. توی هر رلمی فقط یه دونه از این کاراکتر میشه ساخت، به خاطر اینکه اصولاً این کلاس هیرویک محسوب میشه و به واسطه همین از لول 58 آدم شروع میکنه به لول آپ کردن. خب همونطور که گفتم این نژاد فقط یک کلاس داره، بنابراین همه ایووکرها در حال حاضر دراکثیر هستن و هر دراکثیری که میبینیم بازیکنها البته ایووکر هستن. این نژاد یه سری قابلیت ها داره، از جمله این که مثل ورگن ها 2 تا فرم داره، هیومناید یا انسان نما و فرم اژدهاییش که دراکونیکه. فرم انسان نماش شبیه همه نژاد هاست با یه سری قابلیت های که عمومی هستن. فرم دراکونیکش عموماً توی کامبت کارایی خاصی داره، به این مفهوم که اسپل های خاصی رو آدم میتونه استفاده کنه و اینکه این نژاد به شکل محدود میتونه از همون اول پرواز کنه. با این توضیحات اولیه میخوام یک مقدمه‌ای بر داستان دراگون فلایت بگم. بعد از اون خب به تدریج با هم دیگه پیش میریم توی داستان و میبینیم که چه اتفاقاتی خواهد افتاد. داستان بازی از 3 سال بعد از اکسپنشن پک شادولندز اتفاق میفته. از دید دراکثیرها اینطوری شروع میشه که بعد از 20,000 سال خواب زمستونی، اینها توی یک شرایط خیلی آشوب، دعوا، جنگ بیدار میشن و متوجه میشن که ای داده بیداد چه داستانیه، چقدر هرج و مرج هست، اصلا نمیدونن موضوع چیه، سردرگمن، الان چه اتفاقی داره میفته و همه اینها تحت عنوانهای مأموریت‌های مختلفی که در ادامه داده میشه کم کم متوجه میشیم که چه اتفاقی میفته. قبل از اینکه بازی کنیم مراحل اولیه رو 20,000 سال بریم قبلتر و ببینیم که اصلا این دراکثیرها کیان، چیان. به نظرم دونستن بعضی از نکات داستانی تاریخچه‌ای بازی جذابتر میکنه بازی. بریم زمان خیلی قدیم، زمانی که خدایان باستان دنیا رو به اسارت گرفتن، حکومت وحشت خودشونو برپا کردن، امپراتوری سیاه و مشغول خدایی هستن.
تایتان ها از راه میرسن، جنگی شکل میگیره بین اینها و ارتش های بینشون که در نهایت تایتان ها برنده میشن، خدایان باستان شکست میخورن و زندانی میشن. تایتان ها ارتشی رو تعلیم داده بودن که کیپرها اونها رو هدایت میکردن. بعد از سقوط امپراتوری سیاه بنابراین میشه که کیپرها در شکل دهی، ساماندهی به دنیا نقش داشته باشن. کیپرهای متعددی وجود دارن، داستانش طولانیه. یکی از اینها موجودی هست به نام تیر. حالا اینو اینجا داشته باشیم و بیایم برسیم به اژدهایان آغازین. اژدهایان آغازین یا پروتو درگن ها گروهی از اژدهایان بودن که چندین هزار سال قبل زندگی خودشونو میکردن و همه چی عادی بود تا اینکه یک اژدهای خیلی بزرگی، مهیبی به نام گلکراند تغییر رویه میده. رفتارش عجیب غریب میشه، شروع میکنه تعدادی از اژدهایان کوچیکتر رو خوردن. در مقابل گروهی از این پروتو درگن ها از مدت ها پیش یه آگاهی و خردمندی رو به دست آورده بودن. این گروه کوچیکتر جمع میشن و میبینن که اگر گلکران به همین سیستم ادامه بده که داره هم نوعهاش رو میخوره، تبدیل شده به یک خطر خیلی بزرگی برای اژدهایان، برای هم نوعهاشون، و تصمیم میگیرن که این رو شکست بدن. در واقع کار به جایی میرسه که یا باید شکستش بدن یا احتمال اینکه همشون بمیرن خیلی میره بالا. دعوا شروع میشه، دعوای سختیه. این قیام پشته های زیادی داره به خاطر اینکه گلکراند خیلی قویه و خب اینها خیلی کوچیکن در مقابلش. در این گیرودار که ناامیدی زیاد شده و مطمئن نیستن اصلا بتونن گلکراند رو شکست بدن یا نه، یک موجودی میاد و بهشون کمک میکنه. این موجود همون تیره. تیر با گروهی از اژدهایان خردمند علیه گلکراند نبرد میکنن. در نهایت گلکراند رو شکست میدن. بعد از شکست این اژدهای ترسناک، کیپرهای دیگه متقاعد میشن که این گروه کوچیک از اژدهایان قابلیت این رو دارن که از آزروس دفاع کنن، محافظینش باشن، و به خاطر همین کیپرها قدرت و توانایی هایی رو به این اژدهایان هدیه میدن که این سرآغاز 5 گروه بزرگ اژدهایان میشه. هر گروه از این اژدهایان یک رهبری دارن تحت عنوان اسپکت ها یا سیمایان که هر کدوم از این اژدهایان خردمندی که گفتم دور هم جمع شدن میشن رهبر یکی از این گروه های اژدهایان. خب الکسترازا رو داریم به عنوان سیمای زندگی، مالیگوس رو داریم سیمای جادو و خب رهبر اژدهاهای آبی، الکسترازا رهبر اژدهای قرمز، نلتاریان زمینبان که رهبر اژدهای سیاه هست و ما عموماً اون رو با نام دثوینگ یا مرگبال میشناسیمش. نوزدورمو که سیمای زمان هست و رهبر اژدهاهای برونزی، و در نهایت ایسرا سیمای دنیای خواب و رهبر اژدهاهای سبز. Guardians are needed. Guardians representing the 5 essential aspects that have helped mold this world and will continue to. The female started. Now she too raised a hand toward Malagos and the rest. You will literally be those aspects, using them in whatever manner necessary. Stronger. Malagos finally comprehended. You want to make us stronger. More than just that. You will be something different. Something grander. اما همه اژدهایان این پاداش و هدیه رو قبول نمی کنن. یک
تعدادی از اینها هستن که تحت عنوان پرایمال اینکارنیت، لا ترجمهش نمیدونم یه چیزی تو مایه های مجسم اولیه یا تجلی اولیه شاید بشه. میگن که ما این هدایا رو نمیخوایم، علیرغم این که خب یه سری قابلیت جدیدتری رو میده بهشون، ولی اینو نمیخوان، ترجیح میدن که پایبند سنت هایی که دارن باشن و این گروه این کنار هست. این وسط نلتاریون به طور خاص این تصور رو میکنه که به واسطه این اختلافات یه جنگ بزرگی قراره پیش رو باشه، جنگی که توش گروه اژدهاهای به حساب متجدد دست بالاتر رو ندارن، ممکنه به شکستشون بیانجامه. نلتاریون این فکر به ذهنش خطور میکنه که میتونه عنصر اژدهایان رو با تعدادی از عنصر نژادهای میرا ترکیب کنه و یه گروه جدیدی از سربازها و سلحشورها رو تعلیم بده و در نهایت بهشون کمک کنه که اینجا درکثیرها رو خلق میکنه. و درکثیرها یه سری قابلیت‌های خیلی ویژه‌ای دارن. اینها خب همونطور که گفتم توانایی‌های نژادهای میرا رو دارن، از طرفی توانایی همه 5 گروه اژدهایان رو هم به شکل مخلوط دارن و واسه همین به شکل یک گروه خیلی متبحر از سربازها میتونن که به اژدهایان کمک کنن. نلتاریون شروع میکنه به تعلیم دادن اینا. کجا؟ توی فوربیدن ریچ، همون جایی که درکثیرها بازی رو شروع میکنن. اما از یک عتیقه‌ای هم استفاده میکنه، از یک ریلیکی اینجا استفاده میکنه که مال تایتان ها بوده و اون اوث بایندر هست. خصوصیت این ریلیک چیه؟ باعث میشه که این درکثیرها همیشه اطاعت کنن از امر نلتاریون. خب خیلی غیر منطقی به نظر نمیاد، به خاطر اینکه تمام فکر و ذکر نلتاریون در حال حاضر اینه که این جنگی که پیش رو هست و ممکنه که اصلا وجود همه سیمایان و همه اژدهایی که متجدد هستن رو ببره زیر سوال، برندشن. این وسط طبیعتاً یک شورشی علیهشون بشه یا یک گروهی از اینها برن توی تیم دشمن مطلوب نیست. همونطور که انتظار میرفت این جنگ شکل میگیره. این جنگ بین اژدهایان متجدد و پرایمال اینکارنت ها به وجود میاد. رهبری اونها توی اون بازه دارن به نام رزگث که توی این جنگ شکست میخوره، زندانی میشه و اژدهایان مدرن پیروز میشن. یه اتفاقی توی این جنگ میفته و اون اینه که اون عتیقه اوث بایندر از بین میره. این نلتاریون خیلی نگران میکنه که شاید یه ریسکی باشه در آینده که اینها علیهشون قیام کنن، جنگ کنن و یا هر اتفاق نامطلوب دیگه. میاد با ملیگوس صحبت میکنه که آقا چیکار کنیم؟ اینا قرار بود تحت امر ما باشن، الان نیست. اینا ممکنه بیان علیه ما اقداماتی بکنن و این داستانا. ملیگوس هم میگه که آره نگرانش نباشه و حلش میکنی. راه حل چیه؟ راه حل اینه که نلتاریون به اینا دستور میده برگردن به فوربیدن ریچ، اونجا بمونن و ملیگوس هم به هر حال سیمای جادو هست، اینها رو جادو میکنه و در خواب فرو میبرتشون. این پیش زمینه کلی داستانی هست که ما رو میرسونه به زمان کنونی که حالا 20,000 سال گذشته. درکثیرها بیدار میشن و میبینن که آشوب هرج و مرج دنبال نلتاریون میگردن به عنوان فرماندهشون، به عنوان پدر. حالا غافل از این که اصلا مرگبال شده نلتاریون و مرگبال هم سالها پیش شکست خورده و پروندهش بسته شده.